درود دوست عزیز، من دیبا نوروزنژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال شهر دور قسمت 10 ترکیه هستش. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. بعد از اینکه آلیا به جهان یکم دلگرمی میده، شاهین بهش زنگ میزنه که ناره حالش بده و دارم میبرمش بیمارستان. آلیا میره به سمت بیمارستان و شاهین قبول نمیکنه که از پشت در اتاق عمل بره و میگه منتظر میمونم. زرین به شاهین زنگ میزنه که تو رو خدا یه کاری بکن بابام توی زندان بلایی سر کایان نیاره. فیدان میاد گوشی دخترش رو میگیره و در رو روش قفل میکنه. ارول میاد به جهان خبر میده که من یه کاری کردم که توی بند محکومان نبرن کایا رو. ولی خبر بد اینه که اجملم داره میره همون جایی که کایا هست. شاهین به پدرش زنگ میزنه که بلایی سر کایا نیاره و اجملم داد و بیداد میکنه که تو حواست به آبروی خانواده‌مون باشه. نباید میذاشتی که زرین با اون پسر لاس بزنه. نه تو میتونی با ناره باشی نه زرین با کایا. جهان میره توی اتاق اجمل و بهش میگه اگر به برادرم آسیب برسونی نمیذارم زنده بمونی. اجملم میگه حالا میبینیم که کی کیو زنده نمیذاره. جهان به قدیر میگه باید یه راهی پیدا کنی که مستقیم بری پیش کایا. آلیا از اتاق عمل میاد بیرون و به شاهین خبر میده که بچه ناره سقط شده. ازگان میرسه بیمارستان و با شاهین دست به یقه میشن. جهان میره ملاقات کایا و بهش میگه نباید سر به سر اجمل بذاری چون که قرار هم بندید باشه. یه مدت سکوت کن تا من قدیر رو بفرستم اونجا. عجولانه رفتار نکن. کایا وارد بند میشه و میبینه که اجمل براش میز چیده و بهش میگه باید بیای بشینی و این غذاها رو بخوری و میخواد مجبورش کنه که کایا میگه ببین عموم هستی این کارا رو نکن. اجمل عصبانی میشه و سفره رو میکشه و شروع میکنه به دعوا راه انداختن. آدماش هم کایا رو میندازن زمین و میگن باید غذاها رو لیس بزنی. کایا خونش به جوش میاد و آدمای اجمل رو میزنه و اجمل رو دلا میکنه روی زمین و میگه حالا خودت غذاها رو لیس بزن. پلیس وارد بند میشه و کایا رو میکشن کنار و بهش میگن اگر بخوای این کارا رو بکنی میفرستیمت انفرادی. ناره بعد از اینکه بچه‌ش از دست داده ناراحت و به آلیا میگه من با مردی که دوست نداشتم ازدواج کردم. بچم رو هم نمیخواستم. به خاطر همین نموند. من نتونستم مثل تو قوی باشم. آلیا بهش دلداری میده و همون موقع هم ازکان میاد داخل و به حرف آلیا گوش نمیده که بره بیرون. به ناره میگه اون بچه از شاهین بود. به خاطر همین سختش کردی که راحت باشی با شاهین. آلیا ازکان رو بیرون میکنه و مینه هم زنگ میزنه به صداقت خبر همه چیز رو میده. صداقت وقتی داره میره بیمارستان جلوی در ازکانو میبینه و بهش میگه تو دخترمو کتک زدی. اگر کتکش زده باشی میکشمت. ازگان عکس ناره و شاهین رو نشون میده و میگه اون خودش خواسته که بچهش رو سخت کنه. پدر بچهش شاهین بوده. صداقت یه کشیده میزنه تو صورت ازگان و میگه عکس رو برام بفرست. زن مظفر بهش زنگ میزنه و میگه قدیر پاکیزه رو دزدیده و برده. قدیر پاکیزه رو گذاشته روی کولش رو داره میبره و به مظفر زنگ میزنه و میگه من دخترتو دزدیدم. حالا بیا ازم شکایت کن که بیفتم زندان. مظفر عصبانی و میگه آخه من یه دختر جور میکردم. چرا باید با دختر من همچین کاری بکنه؟ شاهین میاد توی اتاق ناره و آلیا تنهاشون میذاره. شاهین به ناره میگه از ازکان جدا شو. همون موقع صداقت میاد توی بیمارستان و وقتی وارد میشه و شاهین رو کنار ناره میبینه شروع میکنه به داد و بیداد کردن و بعدم به ناره میگه باید برگردی پیش همون شوهر ابلهت. اگر برگردی امارت من سریع شوهرت میدم. جهان وارد میشه و مادرش رو با خودش میبره بیرون. صداقت عکس رو بهش نشون میده و میگه اگر تو هم بودی و زنت میرفت تو بغل یه مرد دیگه عصبانی میشدی. بازم ازکان خوب طاقت آورد. جهان میگه مامان تو به اون میگفتی موش صحرایی حالا شده شیر و ببر. آلیا میاد پیششون و صداقت شروع میکنه به محکوم کردن آلیا که شاهین رو تو اتاق راه داده. بعد از رفتن صداقت جهان میخواد بره توی اتاق ناره و به آلیا میگه کار درستی نکردی که شاهین رو فرستادی توی اتاق. عشق توی خانواده ما تو هم با خوشبختی نیست. توی حیاط بیمارستان مینه میره جلوی صداقت و بلا به دور میگه. صداقت میگه چون که کمک کردی امیدوار نشو. تو بچه داری؟ من یه زن بچه دار رو برای پسرم مناسب نمیدونم. جهان میره پیش خواهرش و بعد از اینکه مطمئن میشه که ازکان
روش دست بلند نکرده بهش میگه به حرفا و کارهای مادرمون توجه نکن. اگر میخوای طلاق بگیری و برگردی امارت این کار رو انجام بده چون که خیالم راحت میشه. ولی قبلش خوب فکراتو بکن. ولی در مورد شاهین میدونی که به جز مادرمون جریانای دیگه ای هم هست. شاهین به خاطر اون عکس میره یقه اسکانو میگیره و دمیر هم میاد میگه من اون عکسو فرستادم. آدمای دمیر شاهینو کتک میزنن و دمیر میگه حالا این عکسو برای بابات میفرستم ببینم اجمل چجوری برخورد میکنه. بعدم از اسکان میخواد که به خاطر این لطفی که در حقش کرده کارای وامش رو جلو بندازه. مینو و جهان دارن صحبت میکنن که یه دفعه میبینن آلیا متوجهشون و داره نگاهشون میکنه. آلیا میره جلو و میگه پس این بود؟ شما چطور رابطه‌ای با هم دیگه دارین؟ جهان میگه منظورتو نمیفهمم. آلیا میگه جاسوستون توی بیمارستان رو میگم. پس مینه خانم گزارش منو به تو میده. جهان آلیا رو میکشه کنار و یکم با هم صحبت میکنن و وقتی آلیا میره مینه میاد به جهان میگه وضعیت تو درک میکنم ولی نمیدونم چرا اصرار داری که چیزی که تشفاش میشه رو مخفی کنی. جهان میگه ممکنه که من و آلیا زن و شوهر باشیم ولی هیچ وقت باهاش رابطه نخواهم داشت. ممکنه با تو هم رابطه داشته باشم ولی هیچ وقت با تو هم ازدواج نخواهم کرد. شاهین به ناره زنگ میزنه و میگه راهی نداریم. باید فرار کنیم. ناره میگه منو تحت فشار نذار. باید فکر کنم. آلیا توی غذاخوری نشسته که مینه میره باهاش صحبت میکنه و از گذشته خودش و بچهش و اینکه جهان براشون یه کاری کرده که بیماری کلیوی بچهش خوب بشه تعریف میکنه. میگه به خاطر همینم با این خانواده آشنایی قبلی دارم و بهشون مدیونم. آلیا میگه الان خیلی خوب درکتون میکنم ولی ازتون میخوام که حتی اگر جهانم ازتون خواست گزارش من رو بهش ندین. مظفر از قدیر شکایت کرده و قدیر رو میفرستن زندان. وقتی قدیر وارد بند میشه اجمل شروع میکنه به تیکه انداختن. قدیر میگه اشکالی نداره فوش بده چون که باعث فروکش کردن خشمت میشه. اجمل میخواد دوباره دعوا را بندازه که قدیر میزنه به لوده بازی و میگه بیا دستت رو ببوسم. شیرینی که آورده رو باز میکنه و میگه دهنتون رو شیرین کنین. شاهین وقتی که میرسه خونه میبینه زرین زندانی شده و در رو با لگد باز میکنه و خواهرش رو بغل میکنه و میگه نمیذارم کسی بهت آسیب برسونه. فیدان میاد به پسرش میگه آخه این کارایی که میکنی به تو چه؟ باباتون عکس‌ها رو دیده و از خجالت آب شدم. رفتم توی زمین. چرا جواب بابات رو نمیدی؟ میدونی که بابات حساب این چیزا رو ازت پس میگیره. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایک رو بزن که ادامه بدیم. قبل از شام صداقت آلیا رو صدا میکنه که ازش بپرسه با ناره صحبت کردی که برگرده پیش شوهرش؟ اگه کارایی که میگم رو انجام نده از چشم تو میبینم. جهان میاد و میگه من به ناره گفتم که طلاق بگیره. مامان سر این قضیه سعی نکن که از اسکان به عنوان آتو استفاده کنی. سر میز شام صداقت خواسته که دختری که به عنوان زن جهان در نظر گرفتم سر میز بشینه. جهان با این موضوع مخالفت میکنه و آلیا هم به خاطر اینکه جو آروم بشه دختره رو با خودش میبره. دختر به آلیا میگه به خدا به زور اومدم. بهم گفت اگر نیای سر میز شام برت میگردونم که پدرت بکشتت. میخواد عقد دینی انجام بده. تو رو خدا آبجی کمکم کن. جهان به مادرش میگه این کارا چیه که میکنی؟ من به فکر کایا هستم. تو به فکر اینجور چیزایی؟ صداقت میگه من به فکر همتون هستم. جهان میگه این منم که باید به فکر هممون باشم. مامان تو کار من دخالت نکن. تو با این کارات فقط منو نابود میکنی. وقتی جهان میره توی اتاقش با آلیا صحبت میکنن سر دختره و جهان میگه اگر فردا روز اومدی اینجا و یه حاج آقا دیدی که داره عقد دینی میخونه تعجب نکن. آلیا میگه زینبم همینو گفته. میدونی چرا اینقدر مادرت پافشاری میکنه برای بچه دار شدنت؟ جهان میگه خب برای اینکه نسلمون ادامه پیدا بکنه. آلیا میگه نه اون میخواد تو بری سر زندگیت. بیا من و تو از هم جدا بشیم و من با پسرم برم و تو هم به زندگیت برس. جهان میگه باز دوباره شروع کردی؟ مگه تو قرار نبود برای مامانم رجز بخونی؟ آلیا میگه تو گفتی از مامانم انتقام نگیر. من تا زمانی که زن تو هستم برای محافظت از پسرم مبارزه میکنم. ولی نیازی نیست. تو میتونی به این ازدواج پایان بدی. منم دنیزو بردارم و برم. ولی نمیفهمم که چرا به این ازدواج تن دادی.
جهان میگه ما با همدیگه یه قراری گذاشتیم. نباید این بحث رو دوباره باز کنی. جهان بچه‌ای منم به شمار میاد. اون حرفایی که امروز میزدی چی بود تسلی میدادی؟ من دلم میخواد با اون آلیا قدم بردارم. برای همینم لطفاً ناامیدم نکن. میره زیر زمین و فلش رو برمیداره و یاد حرفای برادرش میفته. قدیر بهش زنگ میزنه و میگه اجمل کایا رو تحریک میکنه. میخوان جلوی مدیر زندان کایا رو مقصر نشون بدن. جهان میگه میدونم بخواد تحریکش کنه و کاری کنه که بهش حمله کنه و بتونه بگه دفاع مشروط بوده. قدیر میگه دقیقاً داداش اجمل فردا حمله میکنه. منم همونطوری که گفتی همه چیز رو برنامه ریزی کردم. جهان فلش رو میذاره توی جیبش و میره خونه مینه. اونجا از خستگی خوابش میبره و وقتی که مینه میخواد لباسش رو برداره فلش میفته روی زمین. میزنه به لپتاپ و چند تا رمزی که فکر میکرده درست بوده رو میزنه و فایل رو باز میکنه و از جریان صحبتهای بوران و اصرارش برای ازدواج جهان و آلیا مطلع میشه و خیلی خوشحال میشه و میگه اینو باید اونم بدونه. یک کپی از فایل میگیره. جهان وقتی که میاد خونه دلش میخواد که آلیا ازش بپرسه که شب کجا بودی. اینو به صورت شوخی عنوان میکنه و آلیا میگه اگر ازدواجمون سوری نبود حتما میپرسیدم. اون وقت میدیدی کی میتونه بیرون بخوابه و کی از کی اجازه میگیره. فیدان میاد دیدن ناره و ازش میخواد که از شاهین دست بکشه. میگه کایا هم توی زندانه. من میترسم که اجمل کاری بکنه. بعد از رفتنش ناره اعصابش به هم میریزه و سرمشو میکنه و لباسشو عوض میکنه و از بیمارستان فرار میکنه. مینه یواشکی میره توی اتاق آلیا و اون فلش رو میندازه توی کیف آلیا. پدر صدات اومده دیدن اجمل و میگه پسرم از بیمارستان اومده خونه. اجمل میگه منم به اندازه شما از اینا متنفرم. امشب حلش میکنم. مظفر بیرون زندان داره صحبتهای دمیر رو با پدر صدات رو میشنوه و به جهان زنگ میزنه و میگه دمیر و محمود پیش اجمل بودن. اجمل میخواد وارد عمل بشه به کایا و قدیر خبر بده. ندیم میاد دیدن جهان و اول بابت قضیه کایا طعنه میزنه و بعدم میگه جنسا رو کی میفرستیم؟ خانواده ها دارن جوش میارن. جهان میگه چیکار کنم ندیم بترسم؟ فعلا باید صبر کنیم. صداقت وقتی میاد بیمارستان دیدن دخترش به همراه تیم پزشکی وارد اتاق میشن و وقتی میبینن ناره نیست صداقت به اسکان زنگ میزنه و اسکانم ازش خبر نداره. صداقت با آلیا وارد جر و بحث میشه و هر دوشون مینه رو بیرون میکنن. آلیا به صداقت میگه دارین چیکار میکنین؟ اینجا امارتتون نیست که هر طوری که دلتون میخواد رفتار کنی. صداقت میگه تو دختر منو گول زدی و فرستادیش پیش شاهین. آلیا میره بیرون و میبینه که مینه گوشی به دست و بهش میگه نمیخواد تو به جهان خبر بدی خودم میگم. بعدم به جهان زنگ میزنه و صداقتم گوشی رو از دستش میکشه بیرون و شکایت آلیا رو میکنه. جهان به سمت بیمارستان میره و به شاهین زنگ میزنه که ببینه ناره پیششه یا نه. ناره رفته لب یه دریاچه نشسته و جواب پیامای هیچ کس رو نمیده. آلیا وقتی میاد بیرون بیمارستان متوجه فلشی که توی کیفش هست میشه و بعدم با جهان میرن از تاکسیچی میپرسن که آیا زنی با این مشخصات رو شما بردین جایی یا نه. تاکسیچی هم میگه بردمش حسن کپ لب دریاچه. مینه به گوشی جهان زنگ میزنه و آلیا متوجه میشه و میگه صبحم میخواست بهت خبر بده من مانعش شدم. صداقت به گوشی جهان زنگ میزنه و آلیا میگه تا ناره رو پیدا نکردیم بهش هیچی نگو. جهانم به حرف آلیا گوش میده. میرن لب دریاچه و ناره رو پیدا میکنن و یکم نوازشش میکنن و ناره میگه من اینجا یه هتل پیدا کردم و اینجا امنه. هیچ کس نمیتونه پیدام کنه. جهان خواهش میکنم که به کسی نگو که من اینجا هستم. به شاهینم چیزی نگو. کنار دریاچه میشینن و یکم با هم صحبت میکنن. شب وقتی که آلیا و جهان میرسن خونه صداقت بازخواستشون میکنه و میخواد بدونه که ناره کجاست ولی جوابش رو نمیدن. شاهین به ناره زنگ میزنه و ناره طاقت نمیاره و جاش رو به شاهین میگه. شاهین میگه ما باید با هم دیگه فرار کنیم و من دارم میام اونجا. ناره تازه متوجه میشه که چیکار کرده و وسایلش رو جمع میکنه و از هتل میره بیرون. قدیر و کایا توی دستشویی هستن که اجمل و تیمش میان بهشون گیر میدن و میریزن سر قدیر و اجملم با کایا درگیر میشه. یکی از آدماش کایا رو میگیره و
اجمل دسته چاقو رو میذاره توی دست کایا که اثر انگشتش بمونه. بعدم بهش میگه نباید به ناموسمون چشم میدوختی. میخواد چاقو رو فرو کنه توی شکم کایا که اصلی ترین آدم اجمل از پشت چاقو رو فرو میکنه توی پشت اجمل و بهش میگه آقا جهان سلام رسوندن. جهان بابت همیاری آلیا ازش تشکر میکنه و آلیا هم همینطور. بعدم ازش راجع به رابطه ناره و شاهین سوال میکنه و جهان میگه من هیچ وقت جلوی اونا رو نگرفتم. اونا میتونستن سر عشقشون بجنگن. آلیا میخواد بدونه که جهان کسی رو دوست داشته یا عاشق شده که جهان میگه نه من نمیتونم کسی رو دوست داشته باشم، نه اینکه من سنگدل هستم. آلیا میگه آره دیگه علیرغم بوران با من ازدواج کردی. معلومه که سنگدلی. بعدم میره توی اتاق و فلش رو از کیفش در میاره و فایل کپی بدون رمز رو باز میکنه. ویدیوی بوران رو کامل نگاه میکنه و وقتی که به جایی میرسه که بوران از جهان خواسته بوده که با آلیا ازدواج کنه شروع میکنه به گریه کردن و جهان صدای گریه های آلیا رو میشنوه و وارد اتاق میشه و میبینه که تمام فیلم رو دیده. مرسی که تا اینجا همراه هم بودی. به نظر جهان عاشق آلیا شده؟ آینده رابطه جهان و آلیا رو چطور میبینی؟ تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.